تیتر اول امشب: مشکل برق در بیمارستان‌ها دروغ محض و بیمارستان‌های ما همه ژنراتورهای برق اضطراری دارن. اظهارات حسن روحانی در واکنش به پخش کلیپ‌هایی از قطعی برق در بعضی بیمارستان‌ها. وضعیت برق ایران زیر ذره‌بین: سازوکار تولید، توزیع و صادرات برق در ایران چطور است؟ تظاهرات در خوزستان در اعتراض به وضعیت هورالعظیم، ادامه خشکی و بی‌آبی بی‌سابقه در استان خوزستان. تماس تلفنی بایدن با پوتین در واکنش به افزایش حملات سایبری از مبدأ روسیه. رئیس جمهوری آمریکا هشدار داده اگر مسکو کاری نکند واشنگتن خودش دست به کار خواهد شد. و در حالی که ولسوالی‌های افغانستان یکی یکی به دست طالبان می‌افتد، اشرف غنی فرودگاه بین‌المللی قدس را افتتاح کرد. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران در جلسه امروز ستاد ملی مقابله با کرونا در واکنش به ویدئوی منتشر شده در مورد قطع برق در بخش مراقبت‌های ویژه در بیمارستان و به خطر افتادن جان بیماران گفته مشکل برق در بیمارستان‌ها دروغ محض و بیمارستان‌های ما همه ژنراتورهای برق اضطراری دارند. یا از اون طرف شروع کردن که در فلانجا چون برق رفت بیمارها در بیمارستان ماندن بی برق بی امکانات، نمیدونم دستگاه تنفسی از کار افتاد، که خب امروز در جلسه به صراحت از طرف مسئولین اعلام شد که این دروغ محض و کذب محض. همه بیمارستان‌های ما دارای ژنراتورهای اضطراری هستند. اگه برق بره مشکلی اصلا پیش نمیاد، هیچ کجا مشکلی پیش نیامده اصلا. این در حالیه که بحران خاموشی‌ها در مناطق مختلف ایران همچنان ادامه داره. در طول برنامه با تیمی از زبده‌ترین کارشناسان خبرنگاران این موضوع و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه شهرام کوردستی، استاد مدیر گروه ایمنی شناسی سرطان کینگز کالج از لندن با ماست. دکتر کوردستی، حتی همون موقع که این ویدیوها منتشر شد مشخص بود که تمام بیمارستان خاموش نشده. چراغ‌های اتاق‌ها خاموش شده بود اما بعضی از دستگاه‌ها داشتن رو باتری کار می‌کردن. من با بعضی از کادر پزشکی که در تهران صحبت می‌کردم میگفتن که این قطعی باعث میشه که ناگهان این دستگاه‌ها از میزان تواناییشون و فشار مثلا تولید اکسیژنشون کم بشه. به طور کلی پروتکل در بیمارستان‌ها چطور هست در مواقع اضطراری قطع برق؟ بله. ببینید، البته من متاسفانه چون سالها هست که در ایران کار نمی کنم اطلاع دقیقی ندارم که در ایران پروتکل چی هست، اما چیزی رو که میتونم توضیح بدم در مورد بریتانیا فرضاً، با اینکه قطعی برق واقعا نادر هست که اتفاق بیفته، در مورد همه اتفاقات کادر پزشکی، چه پزشک باشن چه پرستار چه هر کادر پزشکی دیگه‌ای، آموزش‌های لازم رو در مورد موارد اضطراری دیدن و این پروتکل‌ها شامل آتش سوزی هست. فرضاً من در مورد تخصص خودم فرضاً که سرطان‌های خون هست، اگر بیماری در حال شیمی درمانی هست و آتش سوزی اتفاق بیفته ما چجوری این مریض رو منتقل بکنیم، اگر برق قطع بشه چجوری پمپ‌ها جایگزین بشن و اینجور مسائل خب آموزش داده میشه. این حرف که بیمارستان‌ها در ایران همه ژنراتور برق دارن، این حرف صحیحه. من فکر می‌کنم همه داشته باشن. مسئله این هست که آمادگی این که اینا چقدر تست میشن. اگر ژنراتور به موقع برق نیاد توی مدار، این اتفاقی هست که ممکنه بیفته. چه برنامه‌های جایگزینی هست برای اینکه بتونن مقابله بکنن با عوارض که ممکنه باعث مرگ بیمارا بشه؟ این رو تقسیم کنم به لول‌های مختلف، به مراحل مختلف، مرحله اول، مرحله دوم، مرحله سوم. اینها چیزایی هست که خب کادر پزشکی باید آموزش دیده باشن و تمام سیستم‌های جایگزین آماده باشه که اگر این اتفاق بیفتاد، که خب به هر حال دور از ذهن نیست که اتفاق بیفته و مثلا ژنراتور برق به موقع وارد مدار نشه، چه گزینه‌هایی باید انجام بشه. اینها چیزهایی هست که خب باید آموزش داده بشه و این چیزی هست که من نمیدونم تا چه حد آمادگی وجود داره و چقدر آموزش داده میشه و برنامه ریزی میشه برای اینجور موارد. این چیزی هست که خب بسیار مهمه، نه تنها در مورد برق، در مورد زلزله، در مورد آتش سوزی، در مورد حوادث طبیعی. وقتی که بیمار در شرایط بحرانی هست چجوری انجام بشه
و چجوری تخلیه بشه بیمار از بخش مربوطه و تمام مسائل چیزهایی هست که باید پیش بینی بشه. بنابراین وجود یک ژنراتور به تنهایی لازمه اما کافی نیست. ممنونم از شما شهرام کردستی، استاد و مدیر گروه ایمنی شناسی سرطان کینگز کالج از لندن با ما. اما چرا در ایران برق نیست؟ برقی که تولید میشه به کجا میره؟ آیا میشه به آمار و ارقام مسئولان اعتماد کرد؟ چه شده که مردم ایران حالا برای تامین نیازهای اولیه هم در مضیقه‌اند؟ امشب وضعیت خاموشی‌ها در ایران رو زیر ذره میبریم. 22 بهمن سال 57 انقلاب اسلامی پیروز شد. اسفند همون سال روح الله خمینی که به دیدار طلاب مدرسه فیضیه قم رفته بود گفت ما آب و برق رو برای طبقه مستمند مجانی می‌کنیم. دلخوش نباشید که مسکن فقط می‌سازیم، آب و برق را مجانی می‌کنیم برای طبقه مستمند، اتوبوس را مجانی می‌کنیم برای طبقه مستمند. دلخوش به این مقدار نباشید. معنویات شما را، روحیات شما را عظمت میدیم. حالا اما مصرف کنندگانی که ساعتها در خاموشی و تاریکی به سر میبرن میبینن که اصلا برقی در کار نیست، چه برسه به اینکه بخواد مجانی باشه. اما واقعا چرا برق نیست؟ برای این اول باید بدونیم برق ایران چطور تامین میشه. این نمودار آمار تولید برق رو بر اساس نوع نیروگاه‌ها در ایران نشون میده. میشه دید که نیروگاه‌های سیکل ترکیبی، گازی، بخار و آبی سهم عمده رو در تامین برق دارن. اون تکه باریک 1% قرمز هم مربوط به نیروگاه‌های هسته‌ایه که بهش برمیگردیم. یکی از مواردی که در موردش کمتر صحبت میشه قضیه صادرات برق به عراق. البته ایران به جاهای دیگه هم برق صادر میکنه، اما واردات برق به عراق از سال 87 تا 96 174% افزایش داشته. جالبه که صادرات برق به جاهای دیگه کاهش داشته. تازه عراق به ایران بدهکاره و معلوم نیست پول برق رو پرداخت میکنه یا نه. ما به هیچ کشوری نه برق مفتی میدیم، نه اینکه در زمان پیک به هیچ کشوری سیاست ما این نیست که برق بدیم. به خاطر خیلی واضح بگم یه شایعاتی هست توی فضای مجازی هم زیاده که ما هدیه کردیم به عراق نیروگاه رو یا برق رو. این واکنش رسمیتون چیه؟ به هیچ وجه ما قرارداد داریم با اینها. اینکه ما در واقع الان طلب داریم از عراقی ها، این خب طلب رو داریم بابت برق. بله بابت برق. این رو در واقع به دنبال دریافت این رقم حتما هستیم. کشوری ما با اکثر کشورها از پاکستان گرفته از جنوب در واقع شرق تا نهایتا سمت بصره ما تبادل برق رو داریم. نکنه از همشون طلبکاریم یا دادن پولاشون؟ نه بعضیاشون پول میدن. اما ماجرای عراق به همین جا ختم نمیشه. نایب رئیس سندیکای صنعت برق گفته صادرات برق ایران به عراق روزانه حدود 1300 تا 1400 مگاوات، چیزی حدود 2% مصرف. اونقدر هم زیاد نیست. همین آقا گفته در هنگام اوج مصرف برق صادر نمی‌کنیم و عراق از گازی که براشون میفرستیم برق تولید میکنه. این نکته جالبیه چون اولین منبع تولید برق در ایران گازه. شاید جواب اینه که گازی که باید در داخل مصرف بشه داره به خارج صادر میشه. از مقایسه صادرات نفت و گاز هم میشه دید که صادرات گاز در این سالها بیشتر شده. پس یکی از مشکلات نه صادرات برق که میتونه صادرات گاز باشه. مورد بعد تراز تولید و مصرف برقه، یعنی اختلاف بین تامین و مصرف. مقامات میگن ظرفیت واقعی تولید روزانه در حدود 62,000 مگاواته. 14 تیر طبق اعلام رسمی مصرف به 66,000 رسید و مسئولان یکی از دلایلش رو افزایش مصرف میدونن. در زمینه برق هم توسعه ما مناسب بوده. اشکال ما خوشسالی امساله که مانع شده. البته مصرف هم خیلی رفته بالا. حالا مصرف دلایل مختلفی داره. هم گرما مصرف رو میبره بالا که امسال سال گرمی هست. نه اینجا خیلی از کشورها دچار گرماست. خوشسالی مخصوص ما نیست. خیلی از کشورها امسال دچار خوشسالی هستن. خب گرما خیلی مؤثر بود برای اینکه مردم ناچارشن بیشتر مصرف بکنن. حالا اول ببینیم آیا ایرانی‌ها واقعاً خیلی برق مصرف میکنن؟ این نمودار پشت سر من میانگین سرانه مصرف برق در جهان در مقایسه با ایران رو نشون میده. ایرانی‌ها فقط 684 کیلووات ساعت بیشتر از میانگین جهانی مصرف میکنن و اگر چند تا کشور رو اضافه کنیم میبینیم که ایرانی‌ها از آمریکایی‌ها، انگلیسی‌ها، آلمانی‌ها
کانادایی‌ها و فرانسوی‌ها کمتر برق مصرف می‌کنند. پس به نظر میرسه مقصر الزاماً مردم نیستن و باید جای دیگری دنبال مقصر گشت. برگردیم سر تراز مصرف و تولید. گفتیم ظرفیت واقعی تولید برق حدود 62,000 مگاوات در روزه. از این مقدار حدود 12,000 مگاواتش مربوط به نیروگاه‌های آبیه که به خاطر خشکسالی تقریباً نصف شده. پس ظرفیت واقعی چیزی نزدیک 54 تا 56,000 مگاواته. مصرف چقدره؟ مسئولان میگن چیزی نزدیک به 66,000 مگاوات. مقصران اصلی رو هم افزایش دما، کاهش بارندگی، بیت کوین و افزایش مصرف یا همون مردم میدونن. این نتیجه این که نزدیک به 10 تا 12,000 مگاوات کسری برق داریم که مسبب این خاموشی هاست. از طرفی ظرفیت اسمی نیروگاه‌های ایران 85,000 مگاوات در روزه، یعنی نیروگاه‌ها 31,000 مگاوات کمتر از توان اسمشون تولید میکنن. یعنی اگر نیروگاه‌ها مطابق توانشون کار میکردن 20,000 مگاوات برق زیاد هم داشتیم. مشخصه که نیروگاه‌ها فرسوده‌اند و احتمالاً پولی برای ساخت نیروگاه‌های جدید یا نوسازی و تعمیر و نگهداری در دست نیست. مدیرعامل توانیر گفته برای احداث 10,000 مگاوات نیروگاه حدود 200,000 میلیارد تومان پول لازمه. اما برگردیم سر اون خط باریک اول. نیروگاه‌های اتمی فقط 1% برق ایران رو تامین می‌کنند، اما تا الان چقدر هزینه نیروگاه‌های هسته‌ای شده؟ 3 سال پیش احمدی نژاد گفته بود بیش از 30 میلیارد دلار تأسیسات هسته‌ای در جریان برجام از دور خارج شدن. اگر فرض کنیم تو 3 سال گذشته 1 قرون هم خرج نیروگاه‌های هسته‌ای نشده و به رقم 30 میلیارد دلار 3 سال پیش رئیس جمهوری اسبق کشور استناد کنیم، با این پول میشد 36,000 مگاوات برق تولید کرد، یعنی حدود 3.5 برابر کسری این روستا. به زبان ساده اگر انرژی هسته‌ای نبود الان برق داشتیم. حضرت عباس ملت صرفه‌جویی میکنن، این مقصرش اینا، این بالایی‌ها عزیز برادر ما داریم ببینیم. فقط این روسری لعنتی گذاشتید تو سر ما، ریدن توی روسری، سگ شاشید توی روسری، بس دیگه همه دزدیدن، بردن، خوردن. حضرت عباسی انقدر نون، انقدر آب شکم همه سیره، تو دومت انقدر جان بزنین همه تارا. به حضرت عباس با مردم این کاره نکنین، زشته، گناه دارن. این پول و یا هزینه ضرر و زیان حاصل از تحریم‌ها میتونست خرج احداث نیروگاه‌های خورشیدی و بادی هم بشه و این وضعیت خاموشی‌ها رو به وجود نیاره. اما سهم ایران از این نیروگاه‌های تجدیدپذیر در برابر میانگین جهانی بسیار ناچیزه. برآورد پروژه پتانسیل سنجی باد که با همکاری شرکت لایمر آلمان انجام شده نشون میده انرژی باد در ایران میتونه تا 100,000 مگاوات برق تولید کنه، یعنی از تمام نیروگاه‌های حال حاضر کشور بیشتر. ایران همچنین با 300 روز آفتابی در سال از پتانسیل فوق‌العاده‌ای برای انرژی خورشیدی هم برخورداره. تحقیقات شرکت DLR آلمان میگه در مساحتی بیش از 2000 کیلومتر مربع امکان نصب بیش از 60,000 مگاوات نیروگاه حرارتی خورشیدی وجود داره. که باید از چیز خورشید ما چیز بید. تو چراغ نفتی رو هم چی روشن کنید؟ شما خود از خورشید قدرت بگیرید. این حرفا چیه؟ این حرفا برای اخفال مردم است. تمام این صحنه‌سازی هایی که دارن میکنن برای این است که این مسئله رو نگهش دارن. این حرفای روح الله خمینی در مورد شاه سابق بود، اما انگار برای وضعیت حالای ایران گفته. واقعیت اینه که مشکل اصلی نه مردمن و نه تحریم ها. حتی صادرات برق، کم آبی و مزارع بیت کوین رو هم نمیشه مقصر اصلی دونست. مقصر در واقع مدیریت معیوب و ساختار فاسد حکومتیه که ارزشی برای زیست ایرانی ها قائل نیست. قطع آب و گرمای کم سابقه در خوزستان از سوی و خشک شدن تدریجی تالاب هورالعظیم از سوی دیگه با اعتراض بسیاری در این استان روبرو شده. امروز گروهی از مردم در برابر استانداری خوزستان در اهواز تجمع کردند و خواستار رسیدگی به بحران آب در این استان شدند. مهدی نخل احمدی روزنامه‌نگار از تورین در ایتالیا با مساق نخل احمدی بحران آب و برق در سراسر ایران هست، اما در خوزستان یک شرایط ویژه‌ای به نظر میاد وجود داره. بله، خدمتتون عرض کنم که اجازه ارجاع بدم به صحبت‌های استاندار خوزستان که اعلام کرد و در صحبتی که با فارس داشت اعلام کرد که ما در هیچ جای استان خوزستان آب سالم در دسترس شهروندان نیستند. ما الان نزدیک به 8,000 در
کشور هستن که متأسفانه با تانکر آبرسانی میشن. بیش از نیمی از اینها در استان سیستان بلوچستان و خوزستان هستند و خب یک سری مشکلاتی که خب به حال از پیش بوده تا الان شرایط ایجاد کرده که واقعا بحران آب در استان و خوزستان در یک حالت فاجعه باری هست. مثلا شما یک تصفیه خانه جهاد شهدای جهاد بوده در حد فاصل اهواز و خرمشهر که بیش از مثلا 50 روستا رو آبرسانی میکرده. الان به دلیل اینکه 25 سال به روز رسانی نشده و خدمات ندادن، الان راندمان اعلام کردن به نصف رسیده و بخش از این روستاها دیگه امکان آبرسانی رو ندارن. مسئله کرونا هست که ما با توجه به تجربه این سویه جدید که دلتا در سیستان بلوچستان آمد و بسیار اغماض شد در رابطه با تعداد مبتلایان و کشته ها در خوزستان هم این آمار آمد و خب متأسفانه یک مقدار مشکوک هستن صاحب نظران از وضعیت ویروس دلتا در خوزستان. مسئله بیکاری هست که باز هم عرض میکنم به نقل از استاندار خوزستان که 40 تا 50% شهروندان خوزستان در حال حاضر بیکار هستن، یعنی بیکاری در این استان واقعا در حد هست. و همچنین بحث تالاب هامون هست به دلیل مشکلاتی که مافیای آب در اونجا ایجاد کردن، مثل اینکه خب آب رو به سمت صنایع مثل نیشکر و فولاد بردن، یا اینکه شرایط ایجاد کردن که طرح‌هایی مثل طرح 550,000 هکتاری برای محصولاتی که آببر هستن مثل گندم و برنج اختصاص دادن. متأسفانه معضل آب رو هرچه بیشتر و بیشتر در این استان افزایش دادن. سپاسگزارم. مهدی نخل احمدی، روزنامه‌نگار از تورین در ایتالیا با ما. در آتش‌سوزی در یک کارخانه آب میوه‌سازی در بنگلادش دست کم 52 نفر کشته و 20 نفر زخمی شدند که تعدادی از آنها کودک بودند. این آتش‌سوزی که برای ساعت‌ها طول کشید از طبقه اول یک ساختمان 6 طبقه شروع شد و به تمام نقاط آن سرایت کرد، به طوری که بسیاری از کارگران ناچار شدند خودشون رو از بالای ساختمان به پایین پرتاب کنند. 8 نفر از جمله مالک کارخانه دستگیر شدند. در خبری دیگه، نماینده ویژه آمریکا در امور ایران رابرت مالی میگه دولت بایدن خواستار آزادی همه زندانیان آمریکایی در ایران و زیر بار توافقی که شامل آزادی همه اونها نشه نمیره. چند آمریکایی ایرانی تبار در ایران زندانیان، از جمله سیامک نمازی، تاجر ایرانی که الان بیش از 2070 روزه که زندانیه. بیاید یه نگاهی بندازیم به وضعیت زندانیان آمریکایی در ایران. تا اونجایی که ما میدونیم 4 شهروند آمریکایی ایرانی تبار در ایران زندانیان: سیامک نمازی و پدرش باقر نمازی، مراد تاهباز و عماد شرقی که اتهام همشون هم جاسوسی عنوان شده. ایران در سالهای گذشته 2 تابعیتی‌های زیادی رو بازداشت کرده یا تحت تعقیب قضایی قرار داده، تا جایی که بعضی از کشورها مثل آلمان، استرالیا و بریتانیا به شهروندان ایرانی تبارشون درباره سفر به ایران هشدار دادن. بعد از برجام آمریکا و ایران توافق کردن زندانی‌هاشون رو با هم مبادله کنن. از طرف آمریکا چند نفر که متهم به نقض تحریم‌های ایران بودن آزاد شدند و ایران هم یک بار در 16 ژانویه 2016، 26 دی 94 و بعد در مقاطع مختلف چند زندانی آمریکایی و ایرانی آمریکایی رو آزاد کرد، از جمله ژائو وان که گفته میشه برای تحقیق درباره دوره قاجار به ایران رفته بود اما به اتهام جاسوسی 1216 روز در زندان موند. حالا رابرت مالی با اشاره به همون توافق گفته که همه شهروندان آمریکایی باید آزاد بشن. از طرف دیگه بعضی گزارش‌ها از این حکایت داره که 13 شهروند ایرانی یا ایرانی تبار در آمریکا یا زندانیان یا با محدودیت سفر روبرو هستند. از این میون گفته شده 1 نفر اونها به دلیل توطئه برای ترور سفیر عربستان در آمریکا زندانی شده. ایران میگه تابعیت دوگانه رو به رسمیت نمیشناسه و دستگاه قضایی میتونه تمام اتباع ایرانی رو صرف نظر از اینکه شهروند چه کشوری شده باشن تحت پیگرد قرار بده. اردیبهشت گذشته بعضی از رسانه‌های نزدیک به حکومت ایران از توافقی برای تبادل زندانیان بین ایران و آمریکا خبر داده بودند، ولی سخنگوی وزارت خارجه آمریکا این ادعا رو تکذیب کرد. دولت آمریکا و نهادهای حقوق بشری میگن حکومت ایران از شهروندان ایرانی تبار آمریکا و سایر کشورها به عنوان گروگان و ابزاری برای فشار آوردن به اون کشورها و باجخواهی سیاسی استفاده میکنه. امید معماریان، روزنامه‌نگار از نیویورک با ماست. آقای معماریان، فقط شهروندان آمریکایی نیستن، شهروندان بریتانیایی هم هستن مثل خانم نازنین زاغری. خیلی ها
دولت‌های غربی، سازمان‌های حقوق بشری بارها گفتن که ایران از این شهروندان دو تابعیتی به عنوان اهرم فشار استفاده میکنه، به عنوان گروگان استفاده میکنه برای چانه‌زنی و خیلی ها دارن دولت آمریکا رو متهم میکنن که مماشات میکنه با ایران در مذاکرات هسته‌ای وقتی که مطرح نمیکنه این مسائل رو. همینطور هست، ولی در نظر داشته باشیم که در واقع مذاکراتی که مرتبط هست با آزادی دو ملیتی‌ها یک مذاکراتی هست به موازات مذاکرات هسته‌ای و در داخل اون مذاکرات نیست. در سال 2016 وقتی که در حال توافق برای مسائل هسته ایران بودن اینها، مذاکرات برای آزادی دو ملیتی‌ها به موازات اون مذاکرات انجام می‌شد و تیمی که در واقع مذاکره می‌کرد آزادی تبادل زندانیان رو تیم متفاوتی بود. در آمریکا یک تیمی از وزارت خارجه، برخی از نهادهای دیگه بودن و از ایران یک تیمی از وزارت اطلاعات و نهادهای امنیتی در واقع در این مذاکرات حضور داشتن. و دلیلی که در واقع که دلایلی که مقامات آمریکایی و یا رسانه‌های آمریکا این زندانی‌ها رو گروگان مینامند به خاطر محتویات اون جلساتی هستش که به هر حال مقامات ایرانی و مقامات آمریکایی داشتن و هیچ جای تردید و شبهه باقی نمیذاره که دستگاه امنیتی و اطلاعاتی ایران از این شهروندان دو ملیتی به عنوان یک اهرم فشار استفاده میکنن و اساساً در پرونده‌های اینا روند قضایی که طی میکنه اینها هیچ موضوعی وجود نداره که به هر حال بهشون ها رو به عنوان زندانی یا مجرم خطاب کنه. بنابراین نحوه مذاکرات، مسائلی که در مذاکرات مطرح شده در دور قبل کاملا طرف آمریکایی به این یقین رسونده که دولت ایران، حکومت ایران از این شهروندان به عنوان گروگان استفاده میکنه و الان آقای رابط‌بادی میگه که با توجه به شرایطی که وجود داره، با توجه به نحوه نگاه دستگاه امنیتی ایران به شهروندان دو ملیتی، این دفعه که دارن مذاکره میکنن در خصوص افرادی که در ایران زندانی هستن، میخوان که مطمئن بشن که هیچ آمریکایی ایرانی در زندان باقی نمیمونه بعد از این مذاکرات، چون به هر حال مسئله حساسی هست. اهرم‌های مختلفی رو دو طرف میکشن، در این ازش استفاده میکنن در این مذاکرات و میخوان مطمئن شن که حالا که در این مذاکرات انجام میشه در کنارش این شهروندان دو ملیتی هم آزاد میشن، با توجه به اینکه نهایتاً میدونن که اصل این موضوع گروگانگیری هست، استفاده از شهروندان دو ملیتی هست و ربطی به مسائل قضایی نداره و نمیخوان کسی در ایران باقی بمونه بعد از این مذاکرات. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از نیویورک با ما. بیننده یه تیتر اول در این شنبه 19 تیر 1400 هستید. اگر تازه به ما پیوستید نگاهی دوباره بندازیم به سرخط خبرهای مهم. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران گفته مشکل برق در بیمارستان‌ها دروغ محض و بیمارستان‌ها همه ژنراتور برق اضطراری دارن. در خوزستان بی‌آبی، خشکسالی و گرمای شدید ادامه داره. امروز شماری از مردم در اعتراض به وضعیت آب تظاهرات کردند. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا با ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه تلفنی تماس گرفته و درباره افزایش حملات سایبری از مبدأ روسیه به او هشدار داده. در حالی که جولان طالبان در مناطق مختلف افغانستان ادامه داره، رئیس جمهوری کشور گفته در برابر اونهایی که از داخل نظام رو تخریب میکنن صبر و تحمل نمیکنیم. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در تماسی تلفنی با ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه خواستار اقدام روسیه علیه حملات سایبری شده. بایدن به پوتین هشدار داده که اگر این حملات سایبری از داخل روسیه متوقف نشن، آمریکا آماده اقدامه. در ماه‌های اخیر حملات سایبری به شرکت‌های آمریکایی به شدت افزایش پیدا کرده و در ماه جاری به 1500 مورد رسیده. همکارم مصدق پارسا از مسکو با ماست. مصدق، چه بیشتر می‌دونیم در مورد این تماس تلفنی و واکنش روسیه؟ تماس تلفنی جو بایدن با ولادیمیر پوتین 1 ساعت به طول انجام میده. با وجودی که در مورد بحث سوریه هم گفته شده که گفتگو کردن دو رئیس جمهور، اما مسئله اصلی مسئله امنیت سایبری هست و نگرانی هایی که ایالات متحده آمریکا داره به نسبت حملاتی که از خاک روسیه انجام میشه و این در دیدار دو رئیس جمهور هم مطرح شده بود. بر اساس بیانیه‌ای که کاخ سفید داده و آنچنانی که خود آقای بایدن به خبرنگاران گفت، او به ولادیمیر پوتین گفته که در برابر امنیت شهروندان آمریکا و در برابر زیرساخت‌های ایالات متحده حساس هستند و اقدام میکنند در صورتی که روسیه واکنش نشان نده و از روسیه خواسته که به صورت جدی برخورد بکنه و حتی اگر عملات سایبری که انجام میشه دولت روسیه حامی این عملات نیست، باز هم باید در برابر کسانی که این عملات را انجام میدن از خاک روسیه
دولت این کشور باید اقدام بکنه، چون این منافع ایالات متحده را زیر خطر میبره. اما بیانیه‌ای که کرملین نشر کرده گفته‌های آقای پوتین را بیشتر بازتاب داده و اینکه آقای پوتین هم برعکس بر آمریکا انتقاد داره و گفته که با وجود اینکه پس از دیدار دو رئیس جمهور روسیه آماده این بوده که بحث بکنه و همکاری بکنه در زمینه امنیت سایبری و مبارزه با مجرمان سایبری، اما ایالات متحده آمریکا گام‌های عملی را بر نداشته و گفته که روسیه آماده است کماکان که در این زمینه کار بکنه، اما همکاری مشترک بین روسیه و آمریکا نیازمند گام‌های عملی از سوی ایالات متحده است که به اساس ادعای کاخ کرملین از سوی واشنگتن انجام نمیشه. مصدق پارسا در مسکو، ممنونم از تو. و اما رجب سفروف مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه از مسکو به ما پیوسته. آقای سفروف، به هر حال این حملات سایبری از روسیه به آمریکا خیلی زیاد شده تعدادش. در ماه گذشته حرف از 1500 مورد بوده. همه اینها که نمیتونن چند تا هکر در گاراژشون در مسکو باشن، اینطور نیست؟ ببینید، هشدار جناب آقای بایدن به مسکو اصلا یک اشاره و عباره خیلی ظریفی روسی رو به یاد میآوره که میگن که دیرزیتی واره، یعنی این معنی رو داره که دوست خودش یک باره به ازدحام خود رو میزنه و از همه بلند داد و فریاد میکنه که دوست رو بگیرید، دوست رو پیدا بکنید. ببینید، تمامی سیاست امریکا واقعا این حملات سایبری به کشورهای دیگه ای هست. من مطمئنم که اون چیزی که الان اتفاق در ایران میفته در کشورهای دیگری که تابعیت یا که سیاست امریکا رو قبول ندارن، تمام مشکلات آیتی و فرهنگی و حمل و نقل و همه اینها باعث حرکت و ایجاد امریکاست. امریکا الان از سه چیز استفاده میکنه: از تحریم ها، سیاست تحریم ها، از مونوپولی دلار خودش و از همه مهم از حملات سایبری. دیگه موشک‌های هوشمند هم حتی نقش بزرگی ندارن. اون زمانی که بمب اتمی بود و زوراوری بود گذشت. از این سه ولی آقای سفروف، مثلا در مورد تحریم و بمب اتم و تجهیزات سنتی نبرد و جنگ، کشورها بالاخره کم و بیش شفاف عمل میکنن، چه فدراسیون روسیه باشه چه ایالات متحده آمریکا باشه، میگن بالاخره اینقدر سلاح هسته‌ای داریم یا مثلا ایران و روسیه رو می‌خوایم تحریم بکنیم. در مورد حملات سایبری خب مخفی کاری خیلی بیشتر هست، ولی اون چیزی که مشخصه داده ها نشون میده که تعداد زیادی از این حملات از روسیه نشأت میگیرن. ببینید، روسیه جناب آقای پوتین الان داره تقریبا 5 سال داره با امریکا پیشنهاد میده که بیایید با هم بنشینیم یک قراردادی به امضا برسونیم و با هم مشترک علیه حملات سایبری مبارزه میبریم. امریکاست داره که سر میپیشه. به خاطر چی سر میپیشه؟ برای اینکه سیاست خودی اون حملات سایبری برای تمام دنیاست. برای همین هم ببینید اون چیزی که علیه امریکا اتفاق میفته اصلا هیچ ربطی به دولت روسیه نداره. شما میگید الان 1500 حملات سایبری انجام شده. این خبرگان و نابغه‌های آیتی و سایبری اصلا 2 نفرن 3 نفر هستن. بعضا میشه که سیاست‌های خودشون رو دارن، فکر و اندیشه خودشون دارن، و دولت سیاست دولت اصلا هیچ ربطی ندارن. نه طبیعتا به هر حال یه تعداد هکرهای غیر وابسته به دولت‌ها هم این وسط هستن، ولی چون به ایالات متحده اشاره کردیم میخوام ازتون بپرسم میتونید 1-2 نمونه نشون بدید به ما از حملاتی که از آمریکا نشأت گرفته علیه زیرساخت‌های روسیه؟ ببینید، تمام هر سال سازمان اطلاعاتی روسیه تقریبا میگه که بیشتر از 2000 تا 3000 حملات سایبری از طرف امریکا و غرب و اسرائیل علیه روسیه انجام میشه. سازمان‌های بعضا روسی از کار فلج میشن و همه این از اون برمیاد و از داخل روسیه هم با اونها همراه هستن و استفاده میکنن. این گزارش های سازمان های اطلاعاتی روسیه نه تنها به امریکا بلکه به سازمان ملل متحد هم پیشنهاد شده، ولی کسی سراغ این نمیره. از اینجا نشون میده که آقای پوتین با آقای بایدن میگه که ما خواهان اون هستیم که روی این کنترل داشته باشیم، ما هم مبارزه بریم، بیاید با هم بنشینیم. تنها روسیه نمیتونه این کار انجام بده، باید این کار مشترک و برنامه مشترک باشه. این امریکا دارد که از این کار سر میپیچه و نمیخواد که یک برنامه مشترکی خیلی بروز رو داشته باشه که این کارها انجام نشه. بنابراین من فکر میکنم که
پشت پرده برنامه‌هایی هست که اگر این قرارداد به امضا برسه برای عملیات اون مشکل میسازه. برای همین هم امریکا نمیخواد. ولی هشدار دادن معنی رو داره که حواس جامعه جهانی رو به سمت دیگر کشیدن و بهانه سری روسیه درست نمودن که بار دیگه اگر این حرکت حملات سایبری بشه من تحریم ها و برنامه خودم رو علیه شما انجام میدم. یعنی روسیه رو در حالتی گرفتار میکنه که اصلا آقای پوتین و سیاستمداران روسیه نمیدونن با کی مبارزه ببرن. سازمان اطلاعاتی روسیه اصلا ربطی به اینها نداره و اصلا علاقه‌مند نیست که این حملات سایبری انجام بشه، چون که متقابلا میتونه دولت امریکا هم یا دولت‌های دیگر این کار انجام بدن. بنابراین من فکر میکنم که این پیشنهاد خیلی رویکی و سریع هست. پایان هیچ یک کاری جیجیه که امریکا اینا بخواد این نیست. ممنونم از شما. رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه، از مسکو با ما. طالبان ادعا میکنه در حال حاضر کنترل بیش از 85% خاک افغانستان رو در اختیار گرفته. این گروه حتی مدعی شده توانایی تصرف همه افغانستان رو در ظرف 2 هفته داره. سخنگوی وزارت خارجه روسیه هم گفته 2/3 از نواحی مرزی افغانستان و تاجیکستان به دست طالبان افتاده. همونطور که میبینید تا 3 روز پیش بنا به گزارش ها کنترل 197 شهرستان به دست طالبان افتاده بود و در 127 شهرستان دیگه هم درگیری ها با ارتش و پلیس افغانستان در جریان بوده. در تازه ترین پیشروی ها هم طالبان مناطق بیشتری از جمله گذرگاه تورغندی و گذرگاه مهم مرزی اسلام قلعه در مرز ایران و افغانستان که در جوار گمرک دوغارون قرار داره رو به دست نیروهای طالبان افتاده. جهانیا هویدا است که 85% خاک فی الحال زیر تسلط امارت اسلامی افغانستان آماده. همکارم طارق عظیم از کابل با ماست. طارق، این نقشه افغانستان رو که نگاه می‌کنی تقریباً به جز هرات و کابل بیشتر مناطق دیگر افغانستان در دست طالبانه. بله، در ادامه ناامنی‌ها در شمال افغانستان، در ولایت پروان، دره غوربند، دو ولسوالی سرخ پارسا و شیخ علی غوربند به طور کامل به دست طالبان سقوط کرده و طالبان از این دو ولسوالی به عنوان ولسوالی‌های استراتژیک یاد کرده. فضلالدین عیار والی پروان هم این موضوع را تایید کرده و گفته که این ولسوالی‌ها را اینا ظاهراً عقب نشینی کردند و بدون درگیری در اختیار طالبان قرار دادن و فقط 1 نفر زخمی شده. در شرق افغانستان، در لغمان، ولسوالی علی شنگ به دست طالبان سقوط کرده و طالبان ویدیوهایی را که به نشر رساندند اون نشان میده که نیروهای امنیتی یک جمع از وسایط زیره‌ای را که اونجا از بجا مانده بود او را با آتش کشیدند. همینطور در هرات گزارش‌های وجود داشت که ولسوالی ادرسکن و مرز از اسلام قلعه دوباره به دست نیروهای دولتی افتاده، ولی طالبان هم این موضوع را رد کرده و گفته تا هنوز هم به این مناطق دسترسی دارن و تحت تصرف از ایناست. از طرف دیگه هم دولت افغانستان ادعا میکنه که ولسوالی علی آباد قندوز را اینا دوباره به تصرف خود در آوردند و در درگیری‌ها بیش از 100 طالب کشته شده. در کل وضعیت جنگ در قسمت‌های مختلف افغانستان به گونه که سابق بود ادامه داشته و درگیری‌ها هنوز هم ادامه داره. ممنونم از طارق عظیم، خبرنگار ما در کابل پایتخت افغانستان. حالا با پیشروی‌های طالبان و ادامه درگیری‌ها در افغانستان شاید بد نباشه نگاهی بندازیم به یکی از پیامدهای جنگ در چند دهه گذشته در این کشور. بر اساس گزارش کمیسیون حقوق بشر افغانستان، این کشور یکی از کشورهایی که بیشترین تعداد افراد دارای معلولیت رو داره که حدود 40% اونها بر اثر سوانح جنگی دچار معلولیت شدن. آمارها میگن از هر 5 خانوار افغان دست کم یک خانوار، یک فرد بزرگسال یا خردسالش به یک معلولیت جدی دچاره. علاوه بر معلولیت‌های جسمی، خیلی از افغان‌ها از معلولیت‌های روانی مثل افسردگی و اضطراب و استرس شدید رنج میبرند. از سال 1384 که تنها حدود 3% جمعیت افغانستان دارای معلولیت بودند، حالا حدود 11% به تعدادشون اضافه شده و جمعیت معلولین در این کشور رو با 14% به نزدیک 4.5 میلیون نفر رسونده. نزدیک به 70% از این افراد دچار از کار افتادگی اعضای بدن یا نقص عضو هستند و نزدیک به 20% هم دچار اختلال در اندام‌های حسی شدن و قوه بینایی یا شنواییشون را از دست دادن.
نزدیک به 40% از معلولانی که کمیسیون حقوق بشر افغانستان باهاشون مصاحبه کرده میگن در جامعه و خانواده مورد خشونت قرار میگیرن و از حمایت‌های دولتی هم محرومن. نزدیک به 70% گفتن از حق کار محرومن. این محرومیت به دلایل مختلفی مثل تبعیض در ادارات دولتی، عدم اجرای قوانین، ممانعت خانواده یا نداشتن تحصیلات بوده. بیشتر از 70% هم گفتن به امکانات آموزشی دسترسی ندارن. این محرومیت هم به دلایلی مثل ممانعت خانواده، نپذیرفته نشدن در مدارس، مشکلات اقتصادی و تا حدی هم بی‌علاقگی شخصی به دلیل بالا رفتن سن بوده. اما دسترسی به خدمات پزشکی و بهداشتی نسبتاً خوب بوده. فقط 18% از مصاحبه شونده ها گفتن که از خدمات بهداشتی محرومن، ولی کسانی هم که گفتن به خدمات پزشکی و بهداشتی دسترسی دارن همچنان از برخورد تبعیض‌آمیز کادر درمانی شکایت داشتن. و حالا با پیشروی‌های طالبان به نگرانی‌های افراد توانخواه افزوده شده. مرتبط با خبرهای امروز افغانستان، ساعتی پیش هم گفته شد زلمای خلیلزاد، نماینده ویژه آمریکا در امور صلح افغانستان، دور تازه‌ای از سفرهای خودش رو در رابطه با صلح افغانستان به منطقه آغاز کرده. حبیب الرحمن پدرام، نماینده هرات در مجلس افغانستان، از همین شهر با ماست. آقای پدرام، همین پرسشی رو که با خبرنگارمون هم مطرح کردم میخوام به شما بگم که در هرات هم هستید. به جز جایی که شما هستید و پایتخت، کم و بیش به نظر میاد کل افغانستان در دست طالبان. نگران نیستید شما؟ به نام خداوند، درود بر همه. طبیعی است که به عنوان نماینده مردم در مجلس نمایندگان و به عنوان یکی از شهروندان افغانستان که دوره پر از خشونت و سراسر بی‌منطقی طالبان را تجربه کردیم، طبیعی است که نگران هستیم. اما دلمان روشن به جبهه مقاومت مردمی که در سر تا سر افغانستان از جمله هرات در حال شکلگیری هست و انشالله این جبهه مقاومت مردمی روز به روز که میگذره انسجام بیشتر را پیدا خواهد کرد و در مقابل طالبان به عنوان یک سد محکم استوار ایستاده خواهد شد و من مطمئنم در روزها، هفته‌ها و ماه‌های آینده ورق برخواهد گشت. آخه نقش دولت مرکزی اینجا چه هست؟ فقط مردم آیا باید خودشون رو در مقابل طالبان مسلح بکنن و اقدام بکنن یا دولت مرکزی هم نقشی داره؟ هوا گرگو میشه و به دلیل طوفان جنگی که در افغانستان به راه افتاده آدم نمیتونه هیچ تحلیل روشنی از اوضاع به دست بده. اما آن چیزی که مبرهن و آشکاره اینه که افغانستان سرزمین اقلیت‌های قومی است و هیچ کس نمیتونه به زور سرنیزه و با اتکاء بر تفنگ بر مردم به صورت متمادی حاکمیت بکنه. طالبان در زمان حاکمیتشان که 90% از خاک افغانستان را در تسلط داشتند و با اینکه از نظر مالی به شدیدترین شکل از توسط عربستان سعودی پشتیبانی می شدند و با اینکه پاکستان به ویژه ISI اونها را از نظر استخباراتی، امنیتی و نظامی سپورت کامل می کرد، هرگز نتانستند بر تمام جغرافیای افغانستان مسلط بشن و جبهه مقاومتی که به رهبری قهرمان ملی افغانستان احمد شاه مسعود فقید در آن زمان وجود داشت، خواب حکومت یک دست بر اونها حرام کرده. خب پس چطور هستش که بعد از 20 سال حملات آمریکا، حضور پررنگ نیروهای ائتلاف در افغانستان، بالاخره شکل‌گیری یه ارتش کم و بیش منظم در افغانستان، دوباره آمریکایی‌ها پاشونو بیرون نذاشتن، بالای 80% کشور افتاده به دست طالبان؟ چرا؟ دلیلش چیه؟ متاسفانه آمریکا سیاست‌های روشنی را در افغانستان دنبال نکرد، چهره‌های به شدت ضعیف را مورد پشتیبانی قرار داد، از مردم فاصله گرفت، دموکراسی، انتخابات، حقوق بشر و مؤلفه‌های دیگری که ارزش‌های جهان شمول دیگر بیشتر به صورت نمادین و شعارگونه در این مملکت مطرح بود. امریکا با تمام حضور 20 سالش هرگز نتوانست یک حکومت مردمی را در افغانستان پایه‌گذاری بکنه. حکومت‌هایی که در 20 سال گذشته در افغانستان بر سر کار آمدن، 14 سال به رهبری آقای کرزی و 7 سال پسین به رهبری آقای غنی، حکومت‌هایی بودند که تا خرخره غرق فساد، درگیر سیاست‌های به شدت قومی، درگیر مسائلی که متاسفانه هر روز اونها را از مردم دورتر و دورتر کرد.
و این فرصت را مساعد کرد به طالبان که در میدانهای نبرد و در جغرافیای افغانستان هر روز بیشتر مسلط بشن. متاسفانه حکومت اونقدر ضعیف بوده که هرگز نتوانسته یک ارتش یک دستی را با سیاست‌های مشخصی در افغانستان آماده داشته باشه. در حال حاضر مردم افغانستان مثل گندم بین دو سنگ آسیاب گرفتار شدند. از یک طرف حکومت به شدت فاسد، شدیداً ضعیف و قوم محور آقای غنی و از طرف دیگر طالبانی که منطقشان کشتار است و انتحار و میله تفنگ. متاسفانه در 20 سال گذشته فرصت برای ایجاد یک حکومت مستحکم با پایه‌های مردمی هرگز فراهم نبوده و امریکا هم از این روند پشتیبانی نکرده متاسفانه. ممنونم از شما. حبیب الرحمن پدرام، نماینده هرات در مجلس افغانستان، از همین شهر با ما. اما قبل از خداحافظی دو خبر کوتاه مرتبط با ورزش. بالاخره بعد از ماه‌ها حرف و حدیث و جلسه قرار بر این شد که المپیک 2020 توکیو بدون تماشاگر برگزار بشه. قبل از این قرار بود که این مسابقات فقط با حضور تعداد محدودی تماشاگر محلی برگزار بشه. حالا این المپیکی که به خاطر کرونا 1 سال عقب افتاده قراره که سوت و کور و بدون تماشاچی هم برگزار بشه. تصاویری هم که می‌بینید مربوط به امروز و آخرین آماده سازی‌های مسابقات المپیک. از توکیو 10,000 کیلومتر فاصله بگیریم اینجا در لندن، اما برعکس توکیو تب و هیجان فوتبال بیداد میکنه و همونطور که میبینید حتی به خونه شماره 10 خیابان دانینگ محل اقامت بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا هم رسیده. فردا شب فینال مسابقات یورو 2020 بین انگلیس و ایتالیا در استادیوم ویمبلی لندن برگزار میشه. انگلیس برای اولین بار در تاریخ فوتبالشه که به فینال جام ملت‌های اروپا رسیده. حالا دل تو دل مردم انگلیس نیست که بالاخره قهرمان اروپا بشن. فردا بچه‌های تیم ورزش ایران اینترنشنال هم از محل ورزشگاه ویمبلی همراه ما خواهند بود. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا همین ساعت بدرود.